سلام عرض میکنم خدمت همه دانشجویان محترم و دنبال کنندگان کانال خودتون اکونوفیز. در خدمت شما هستیم با تدریس در واقع فشرده ای از جزوه نهادهای پولی و مالی و تو این قسمت امیدوارم که بتونیم به صورت کاملا فشرده و مؤثر یک مروری کنیم از اون چی که در این ترم در رابطه با درس نهادهای پولی مالی خوندید. من مباحث مهم رو میگم، مباحث اضافی رو رد میشم. شاید 90% پوششدهی امتحانتون رو بتونید از این خلاصه داشته باشید. پس امیدوارم با ما همراه باشید تا آخر ویدیو و حتما سعی کنید این ویدیو رو اگر جا داره باز هم چند باره، 2 باره، 3 باره و چند باره باز ببینید برای تسلط بیشترتون. درس نهادهای پولی و مالی رو ما با تعریفی از پول، وظایف پول و بحث نقد شوندگی شروع کردیم. خب تعریف پول موردی هست که به اون اشاره کردیم، حتما این رو شما سعی کنید مطالعه کنید و بحث وظایف پول مهم هستش. وظایف پول وسیله‌ای برای اگه بتونید با این جزوه‌تون رو باز کنید، با این ویدیو با من همراه باشید، مواردی که میگم رو بخونید، بررسی کنید، یه جای از ویدیو استاپ کنید، مرور کنید، برای خودتون توضیح بدید، درصد زیادی از آمادگی امتحانتون رو کسب خواهید کرد. الان که اینجا میگیم وظایف پول، وسیله‌ای برای داد و ستد، وسیله شمارش و ذخیره ارزش. وسیله برای داد و ستد که کاملا مشخصه. وسیله شمارش اینه که با پول میتونیم ما قیمت کالاها رو بر اساس تعداد کالاها بسنجیم و ذخیره ارزش هم منظور اینه که شما با پول، نگهداری پول، میتونید ارزشش رو ذخیره و پسنداز کنید و در آینده خرج کنید. چیزی که در رابطه با پولهای کالایی مثل گندم، شیر، مواردی که قبلا به جای پول استفاده میشد امکان پذیر نبودش. بحث نقد شوندگی رو گفتیم، یعنی درجه تبدیل هر دارایی به پول رو میگیم نقد شوندگی. اینم مورد مهمی هستش، این که طلا نسبت به نقره نقد شوندگی بیشتری رو داره و هر چه بتونیم یک دارایی رو با سرعت بیشتر و سهولت بهتری به پول تبدیل کنیم میگیم لیکویدیتی اون مورد بیشتر. خب طبیعیه که لیکویدیتی خود پول 100% دیگه، چون خودش پوله و بعد حالا دارایی‌های مثل طلا میاد، مثل ماشین میاد، مثل مسکن میاد، مثل نقره میاد. اینا هر کدوم نقدشوندگی‌های مختلفی رو دارن. سپرده‌های جاری از این طریق که متصلن به کارت‌های اعتباری و آنی قابل برداشت هستن، طبیعتاً نقدشوندگیش از سپرده‌های بلند مدت و میان مدت بیشتر هست. این از این قسمت. انواع پول رو ما داریم. پول‌ها ممکنن اعتباری باشن یا کالایی باشن. پول کالایی پولی که خودش داره ارزش ذاتی هست، ما گفتیم، تاریخچه‌ش هم گفتیم، مثل طلا، نقره، نمک. پول اعتباری یا فیات مانی پولی که ارزش ذاتی نداره، یعنی خودش به ذات ارزش نداره. مثل شما این تیکه کاغذ رو میبینید که یک عدد روش نوشته و مثلا 2 تا امضا
روش وجود داره. دقیقاً ارزشش این همین امضاهاست، در واقع این اعتباری که دولت به اون میده. چین باستان اولین بار پول اعتباری را به وجود آورد. تاریخچه‌ش هم شاید گفته باشیم. اندازه‌گیری پول به 4 شیوه انجام میشه. ما این شیوه ها رو میگیم و مهم هست. M1، شیوه M2، شیوه M3 و شیوه M4. شیوه M1 باید مؤلفه هاشو بلد باشین. این شیوه ها هم مهم هستش برای ما. M1 میشه D به اضافه C به اضافه چک های مسافرتی یا ترابل چک ها. دی که از دیمند دیپازیت میاد، سپرده دیداری هست، به اضافه سکه و اسکناس های در دست مردم و چک های مسافرتی. اینها میشن چی؟ اینها میشن مواردی که M1 رو تشکیل میدن. در واقع M1 رو ما به عنوان پول میشناسیم. یعنی اگر به شما گفتن پول در واقع کدومش میشه، شما باید بگید M1. که بعد M2 میاد. M2 رو به عنوان نقدینگی میشناسن که یک تایم دیپازیت هم به این M1 اضافه میشه و نقدینگی رو تشکیل میده. بنابراین شما اگر که به M1 یک TO یا تایم دیپازیت رو اضافه کنید یا شبه پول، پس پول به اضافه شبه پول میشه نقدینگی. اینم مورد مهمیه. بسیاری از کنکورها از این سوال اومده. خب ما طبیعتا هرچه از M1 به سمت M4 میریم نقد شوندگیش چی میشه؟ بیشتر میشه یا کمتر؟ نقد شوندگی کمتر میشه. حالا براتون میگم. شبه پول نقد شوندگیش از پول کمتره. مثل شبه پول چیه؟ سپرده های کوتاه مدت و بلند مدت. در واقع پول شامل سپرده های جاری میشه که در واقع نقد شوندگی خیلی بالایی دارن. اما سپرده های کوتاه مدت و بلند مدت شما میبینید یک تایمی باید سپری بشه برای تبدیل اونها به پول و اجازه برداشت شما از اونها. بنابراین باعث میشه که نقد شوندگیش بیشتر بشه. پس شبه پول هم شناختیم. مورد 3 باز نگاه کنید. این M3 میشه M2 که خود M2 میشه M1 به اضافه یک چیزایی. در واقع M3 هم میشه M2 به اضافه یک چیزایی که اینها موافق نامه‌های قابل بازخرید و اینها مواردی است که حالا خیلی ما واردش نشدیم. اگه یادتون باشه سر کلاس هم ازش عبور کردیم. فقط شما بدونید که هم این نکته‌ای که پایین میبینید، این نکته مهمیه و حائز اهمیت که هرچه از M1 به M4 میروی نقد شوندگی کمتر میشه. پس این هم مورد مهمیه که ما بهش توجه میکنیم. ادامه میدیم. بحث بعدیمون بحث بانک مرکزی بود. سنترال بانک. دو وظیفه بانک، البته بانک مرکزی بحث نظارت رو فقط به عهده داره بر سیستم بانکی و حجم پول رو هم میتونه تنظیم کنه. حالا این اختیارات، این وظایفش باید یه اختیاراتی داشته باشه که بتونه سیستم بانکی رو برش نظارت کنه و حجم پول رو تنظیم کنه. دو وظیفه مهم بانک مرکزی ما چی هست؟ یک، بر سلامت بانکی و اعمال سیاست‌های پولی. پس نگاه کنید، اعمال سیاست‌های پولی چیزی هست که میتونه باهاش بیاد چیکار کنه؟ حجم پول رو تغییر بده. پس با اعمال سیاست‌های پولی که ما این سه سیاست مهم رو میگیم. ابزارش یعنی ابزار اعمال سیاست پولی چی هن؟ ابزار اون سه دسته هست. نرخ ذخیره قانونی، نرخ تنزیل و عملیات بازار این سه مورد برای من بسیار مهم هست. تأکید هم کردیم سر کلاس ها.
نرخ ذخیره قانونی چیه؟ در واقع این تعریفش مهمه و اینکه افزایشش یا کاهشش چه اثری روی حجم پول در اقتصاد داره، یا به اصطلاحاً یک سیاست انبساطی و انقباضی رو چطور میتونه تشکیل بده. نرخ ذخیره قانونی در واقع اون سپرده‌ها، درصدی از سپرده‌هایی است که باید بانک‌ها، منظور بانک‌های تجاری، نزد بانک مرکزی بذارن. این میشه نرخ ذخیره قانونی که در واقع این جنبه احتیاطی خواهد داشت و بانک مرکزی با کم و زیاد کردن این میتونه پول رو در اقتصاد تنظیم کنه. مثلا اگر که نرخ ذخیره قانونی ما 10% بود، یعنی چی؟ یعنی بانک‌های تجاری موظفن 10% از سپرده‌های خودشون رو نزد بانک مرکزی سپرده کنن. خب همینجا بگیم مثلا اگر بانک مرکزی بیاد نرخ ذخیره قانونی رو از 10% به 15% افزایش بده، آیا این یک سیاست انبساطی پولی یا انقباضیه؟ خب شما باید بگید که چون که بانک‌ها باید پول بیشتری رو نزد بانک مرکزی بذارن، در نتیجه پول کمتری پیش خودشون میمونه، در نتیجه قدرت تسهیلات دهی بانک‌ها میاد پایین و از اون به بعد باعث میشه که کمتر بتونن وام بدن، تسهیلات بدن و پول در اقتصاد عملاً رشدش کاهش پیدا میکنه. یعنی یک سیاست انقباضی خواهد بود. انقباض یعنی کم شدن، انبساط یعنی افزایش پیدا کردن حجم پول. حالا توی بحث پولی و مالی انبساط و انقباض روی پول مطرح میشه. این ستاب خیلی خب برای من مهمه. مثلا شما الان بحث نرخ تنزیل هم باید بلد باشید. نرخ تنزیل چیه؟ بهره‌های بین بانکی، نرخی که بر اساس آن بانک مرکزی به بانک‌ها وام میده. این میشه نرخ تنزیل. همینم برامون مهمه. مثلا اگر بانک مرکزی نرخ تنزیل رو از 10% به 8% بیاره پایین، این چه اتفاقی میفته؟ یک سیاست از 10% بیاره به 8%. این سیاست انبساطیه. چرا که بانک ها بیشتر ترغیب میشن که وام بگیرن از بانک مرکزی و قدرت تسهیلات دهیشون بالا میره و در جامعه پول بیشتر تزریق میشه و این سیاست انبساطی. از این موارد خیلی میشه سوال طرح کرد. تو کنکورها همین کارو میکنن. ما هم سوالایی که طرح کردیم روی موارد تأکید کردیم. سیاست عملیات بازار باز و یا خرید و فروش اوراق بهادار توسط بانک مرکزی هم باز یک سیاستی است که میتونه روی انبساط و انقباض پول اثر بذاره. عملیات بازار باز بهش OMO هم میگن، جای مختلف ممکنه بشنوید OMO، یعنی Open Market Operation، به عنوان به معنی عملیات بازار باز، که اگر بانک مرکزی اقدام به عملیات بازار باز بکنه، یعنی بیاد به خرید اوراق بپردازه. خرید اوراق چه باعث میشه؟ خرید اوراق باعث میشه که اوراق حالا ممکنه دست بانک ها باشه یا دست مردم، فرقی نداره. اگر بیاد این اوراق رو بخره، در قبالش پول میده دیگه. این یک عمل انبساطیه و پول در جامعه تزریق میشه. اگر بیاد اوراقی که قبلا خریده و در اختیار داره رو بفروشه، چی؟ این میشه یک سیاست انقباضی، چرا که فروش اینها باعث میشه پول رو از جامعه جمع بشه و یک سیاست انقباضی هست و برای ما اهمیت داره. این مواردی که ما توضیح دادیم، عملیات بازار باز، اینا همش توضیحات مواردی است که خودم بالا گفتم. اینا رو اگر مرور کنید، اگر هنوز متوجه نشدید، با مرور این صفحاتی که الان داریم رد میشیم، در واقع
میتونید مروری کنید بر مواردی که ما در بالا مثال زدیم. خب ببینم موردهای اینا رو ما داریم رد میشیم. قطعا مواردی گفتم علامت زدید، اونها رو شما لطفاً مرور میکنید. چیزی که ما اینجا دنبالشیم این که یک مرور فشرده انجام بده. بنابراین اون قسمت هایی که شما علامت زدید در جزوه مهم هستن. ما موارد مهمتر از اون چیزهایی که علامت زدی رو باز داریم یه مرور میکنیم. چیزهایی که بالاخره فهمش یکم دشواره، نیاز به توضیح مجدد داره. این مشکلات نظارت بر عرضه پول رو هم بگیم. نگاه کنید، ما گفتیم بانک مرکزی یک ابزاری داره که خب باش میاد سیاست اعمال میکنه، ولی یک مشکلاتی رو داره. نخستین مشکلش اینه که بانک مرکزی نمیتونه بر مقدار پولی که خانوارها قصد دارن در نظام بانکی سپرده کنن چیکار کنه؟ اطلاعی داشته باشه یا خبری داشته باشه. اگر مردم قصد داشته باشن پولاشون رو به بانک نبرن، خب این باعث میشه قدرت نفوذ بانک مرکزی به انبساط و انقباض پول در جامعه کاهش پیدا کنه. اینهایی که ما گفتیم، ابزارهایی که گفتیم، همه اینها به شرطی هست که بانک مرکزی پولها رو در بانک ها داشته باشه و بتونه حالا با سیاستهاش انگیزه ایجاد کنه که مردم پول در جامعه پخش بشه یا جمع بشه. مشکل دومش اینه که بانک مرکزی نمیتونه نظارتی بر میزان وام اعطایی بانک ها داشته باشه. ممکن یک بانکی نخواد وام بده، پس وقتی که بانک مرکزی یک سیاست انبساطی رو به خرج میده، میاد مثلا نرخ تنزیل رو کم میکنه که بانک ها از بانک مرکزی وام بگیرن. هیچ لزومی نداره که این بانک ها بیان به مردم وام بدن. ممکنه پولاشون رو نزد خودشون سپرده بذارن و به مردم وام ندن که حالا اینم مشکلاتش هست. باز اینجا خلاصه اومده از فصل گفته که این خلاصه ها هم در کل مهمه. یعنی شما یک خلاصه یک صفحه رو در آخر هر فصل داری که برامون مهمه. خب میریم سراغ این مبحثی که داریم. ساده ترین حالت ذخیره قانونی رو میگیم. در واقع ما اینجا در کلاس هم عرض کردیم نوع شکلگیری نظام بانکی رو توضیح دادیم که اول اگر که کلا یک بانک داشته باشیم و کلا $100 در اقتصاد باشه به چه صورته. بعد اومدیم گفتیم که خب اگر با فرض نرخ ذخیره قانونی 10% عمل کنیم به چه صورت میشه. خب نرخ ذخیره قانونی 10% یعنی بانک ها 10% داراییاشون که کلش $100 بوده رو میتونن نگه دارن و بقیهش رو به صورت وام، یعنی $90 رو به صورت وام بدن و این آغاز شکلگیری خلق پول هست. پس بانک های تجاری میتونن خلق پول انجام بدن. خلق پول با چاپ پول بچه متفاوت هست. این بحث خیلی مهمی بود. ما وقتی که اومدیم و بحث ضریب فزاینده رو گفتیم، این بحث ما شکلگیری منسجم تری به خودش گرفت. یعنی چی؟ گفتیم که فرض کنیم اگر که یک بانک باشه، یک بانک کلا $100 داشته باشه، این $100 که تو اجتماع وجود داره تو بانک ها قرار میگیره. این بانک 10%ش رو به عنوان نرخ ذخیره قانونی نگه میداره و 90%ش رو وام میده، یعنی $90 رو. این $90 که وام میده در جامعه پخش میشه. بنابراین در جامعه ما یک $100 داریم که مردم فکر میکنن تو حساب بانکیشونه، در واقع اینقدر پول دارن، به اضافه $90 که اون بانک ها از همون سپرده های مردم
اومده وام داده، یعنی خلق پول کرده و در این حالت $190 پول در اقتصاد وجود داره. اگر بحثمون رو پیچیده کنیم من باب این قضیه که بانک‌های متعددی وارد بشن، یعنی این $90 باز بتونه وارد چرخه بانکی بشه و جزء بدهی‌های بانک حساب بشه به مردم. خب به هر حال وقتی مردم پولشون رو در بانک قرار میدن، این بانک بدهکار به این مردم میشه، بنابراین در ردیف ترازنامه بدهی‌های اون بانک قرار میگیره و بعد سپس این بانک میتونه، یعنی باید 10% این پول رو که معادل $9 میشه رو ذخیره قانونی کنه نزد بانک مرکزی یا نزد خودش و میتونه 90% این پول و 90% $90 میشه $81 رو دوباره خلق پول انجام بده. این میشه 100 به اضافه 90 قبلی به اضافه $81 بانک سوم. سپس این 90% وارد بانک بعدی میشه و همینطور زنجیروار ادامه پیدا میکنه تا کجا. حالا اینجا نگاه کنید، ما گفتیم $90 بانک اول میده، بانک دوم، بانک سوم. بنابراین اون دنباله‌ای که حساب میشه $100 پول اولیه است. در واقع دنباله‌ای به این شکل صورت میگیره: 100 90 81 72.9 و غیره. این داره کم میشه خلق پول. اگر ما بخوایم حساب کنیم کل خلق پول چقدره، باید بیایم این موارد رو با یکدیگر جمع کنیم. یعنی چی؟ یعنی $90 به اضافه $81 به اضافه تا ببینیم چقدر. این یک دنباله هندسی هست بچه ها. دنباله هندسی و دنباله حسابی موارد بود که ما مفاهیمش رو برای شما فرض شده در نظر میگیریم، یعنی شما باید بلد باشید. ما تا اینجا ما یک مروری میکنیم. اگه $100 پول اولیه باشه و نرخ ذخیره قانونی هم به شما دادن، ذخیره قانونی اینجا چند درصد بود؟ 10%. بنابراین اگر این 10% نرخ ذخیره قانونی باشه و پول اولیه هم 100 باشه، میخوایم ببینیم چقدر خلق پول در اقتصاد وجود داره. برای این باید بیایم ما این دنباله رو با یکدیگر جمع کنیم. نگاه کنید این 100 ضرب در چند شده 90 ضرب در 9 و این ضرب در 9 و این ضرب در 9. یک فرمولی هست در دنباله هندسی که میگه جمع این اعداد دنباله هندسی که در یک عدد قدر نسبت، مثلا اینجا Q اینجا 9، جمعش میشه A تقسیم بر 1 منهای Q. A چیه؟ پول اولیه‌مون. Q چیه؟ در واقع قدر نسبتمون. اینجا 9، یعنی میشه 100 تقسیم بر 1 منهای 9 برابر با 100 تقسیم بر 1 دهم. اگر دور در دور نزدیک در نزدیک کنیم این عدد میشه $1000. بنابراین جمع اینها برابر با کل خلق پول برابر با $1000. سوال امتحان میتونه تغییر کنه من باب این قضیه که پول اولیه ممکنه 100 نباشه و نرخ ذخیره قانونی ممکنه 10% نباشه. این مثال رو ما حل کردیم در کلاس، هم فرمولش رو گفتیم، مجددا اینجا تأکید میکنیم بر اون. همین مواردی که گفتیم میشه به دست آورد. خب اینجا ما باید، اینجایی که ما اومدیم حساب کردیم گفتیم از $100 پول چقدر حاصل شد؟ $1000. یعنی با نرخ ذخیره قانونی 10%. ضریب فزاینده پولی یعنی این $100 با چه ضریبی در اقتصاد خلق میشه؟ شما میبینید که اینجا ضریب فزاینده چقدر هست؟ 10 هست، یعنی 10 برابر شد. بنابراین اگر که حالا نسبت ها تغییر کنه نرخ ذخیره قانونی هم تغییر خواهد کرد. من این موارد رو تکرار کنم. الان
تو این حالت گفتیم نسبت ضریب فزاینده 10 هست. اینجا ضریب فزاینده اگه نرخ ذخیره قانونی 5% بود، به ازای هر دلار سپرده 20 دلار پول خلق میشد. بنابراین ضریب فزاینده 20 بود. یعنی توی مثال قبل اگر همه چی سر جاش بود، مثلا 100 دلار اولیه سر جاش، فقط نرخ ذخیره قانونی 5% بود به جای 10%، در نتیجه این پول 20 برابر میشد. یعنی 2000 دلار در اقتصاد به وجود می آمد، یا به ازای هر دلار 20 دلار تولید خلق پول میشد. اینا مهمه. این که من ضریب فزاینده رو ازتون بخوام، این که من میزان خلق پول رو از شما بخوام، یا برعکس خلق پول رو بدم متغیرات دیگر رو ازتون بخوام، بالاخره 2 تا از این متغیرات رو به شما میدن و 3 تاشو از شما خواهند خواست. بنابراین این مورد هم توجه کنید. در رابطه با وظایف بانک مرکزی هم این موارد مهم هست. ما این موارد رو اینجا گفتیم، بعد هم اومدیم چی کار کردیم؟ بعدش هم اومدیم توضیح دادیم. بانک ناشر اسکناس نماینده بانکدار مشاور و راهنمای مالی دولت، متولی ذخایر بانک‌های تجاری و خصوصی، ذخایر خارجی، آخرین قرض دهنده و اتاق پایاپای، که ما باز توی این 7 کنترل کننده اعتبارات هم هست که این 7 مورد رو ما گفتیم اینجا داریم و ادامه میدیم. هر کدوم از اینا رو توضیح داده. وظایفش پس مهم هست بچه‌ها، وظایف رو حتما میخونید. اینکه بانک‌های مرکزی چه وظایف دارن. البته امتحانتون در قالب تستی هست و موارد رو میتونید گزینه‌ها رو ببینید، ولی اینکه شما بدونید وظایف چیه، یکیش بر اصل یکی نیست و یا جای یه دونش عوض کنیم رو شما باید از توی متن تست تشخیص بدهید. بحث بعدیمون بحث ترازنامه بانک مرکزی و پایه پولی هستش. خب بحث ترازنامه بانک مرکزی و پایه پولی بحث مهمیه. این که پایه پولی در واقع بچه‌ها همینجا یه نکته وجود داره، من خدمتتون میگم که پایه پولی همون پول پرقدرت یا پاورمانی بهش میگن. این مورد رو شما دقت کنید. و اینکه افزایش در پایه پولی منجر به افزایش در حجم پول میشه، این مورد هم مهمه. و موردهایی که اینجا میخوام بگم این که در این مهمه بچه‌ها، این قسمت مهمه. یعنی شما باید بدونید در ترازنامه بانک مرکزی دارایی ها چی ها هستن و بدهی ها چی ها هستن. در واقع شما وقتی که دارایی ها و بدهی ها رو بگم کدوم یک در دارایی های بانک مرکزی و کدومش بدهی ها هست، دارایی ها رو میخونید کدوم هست، علامت میزنم کنارش، حتما مهمه بدونید. و بدهی های بانک مرکزی کدوم. این خیلی نکته داره و حتما شما باید مطالعه داشته باشید. ردیف دارایی بدهی بانک مرکزی رو بلد باشید در ترازنامه‌اش، چه اموالیش جزء داراییش حساب میشه و چه مواردی جزء بدهی های بانک مرکزی لحاظ میشه. خب بحث پایه پولی و پول پرقدرت هم که گفتیم تعریفش مهم هست، حتما میخونید. و اینا خب باز اومده یک سری موارد آورد، اجزای پایه پولی رو آورده دیگه.
موارد توضیح های همون بحثایی هست که دارایی بدهی بانک مرکزی چیه، یعنی هر کدومش رو آورده و خلاصه و نتیجه گیری این فصل رو هم که حتما ملاحظه میکنید. بحث بعدیمون بحث رشد پول و تورم است از صفحه 23 جزومون که خب این هم برامون اهمیت داره. این که شما بحث تورم رو و رشد پول رو توضیحات داشتیم، بعضیا ارائه داشتن روی این مباحث که بحث ابرتورما رو گفتن. مواردی هست که حالا ما مهمتراش رو سعی میکنیم بگیم. نظریه سنتی درباره تورم، از اینجا بحث‌های مهم شروع میشه در واقع و عرضه پول، تقاضای پول، اینا رو فکر میکنم رد شدیم ما از تدریسش در کلاس. بله اینا رد شدیم. گفتم علامت زدید تا کجا رد میشه. موردهای مهمتر اومدیم گفتیم. بنابراین اینایی که من تو جزوه گفتم که رد میشیم شما هم رد بشید. علامت زدید دیگه. این جداول، نمودارها فکر میکنم ازش رد شدیم و اینجا بود که بحثمون رو از پی گرفتیم، یعنی بحث دوگانگی کلاسیک ها و بحث خنثایی پول. دوگانگی کلاسیک ها در واقع چیه؟ بحث دوالیتی یا دوگانگی همون تقسیم بندی متغیرهای اقتصادی به دو قسمت، متغیرهای اسمی و متغیرهای حقیقی، و اینکه حالا کدوم متغیرها اسمی هستن و کدوم متغیرها حقیقی هستن این برامون مهم هست، برای ما مهم هست. حتما پس با یه تأملی این فصل رو، یعنی این قسمت رو در واقع مطالعه کنید تا موردی رو از دست ندید. خب در واقع تقسیم بندی این متغیرها رو گفتیم. بحث خنثایی پول هم تعریفش مهمه. پس گفتیم متغیر اسمی و حقیقی رو بشناسید و مثالهاش، مثلا تولید، اشتغال، دستمزدهای حقیقی، نرخ بهره حقیقی، اینا جز متغیرهای حقیقی در اقتصاده. و بحث تورم، نرخ بهره اسمی و نرخ بهره، اینا نرخ بهره اگه اسمی باشه یا دستمزدهای اسمی جز متغیر اسمی هست. اینا رو حواستون بهش باش. دیگه موردی که بخوایم بگیم بحث بچه‌ها تعریف خنثای پول هم فکر کنم همینجا به شما گفتم. لطفاً اگر ازش رد میشیم حتما بخونید خنثای پول به چه معنا هست. خب فصل جدیدی که یعنی عنوان جدیدی که شروع میشه بحث تئوری مقداری پول هست. این بحث برای ما مهمه. این تئوری مقدار پول بیان میکنه که تورم همیشه و همه جا یک پدیده
پولی هست، یعنی از چیزهای دیگه حاصل نمیشه، کلا به خاطر چاپ پوله. و معادله مقداری پول که این گفتیم اگه طرفین وسطین کنیم میشه PY مساوی با MV. این برامون مهمه. P چیه؟ P در واقع سطح قیمت هاست در اقتصاد. Y میزان تولید یا GDP کشور. M برابر با مقدار پول در اقتصاد و V برابر با سرعت گردش پول. ما از این معادله استفاده کردیم و ثابت کردیم که چرا همیشه چاپ پول منجر به تورم می شود. خب علتش چیه؟ علتش گفتیم PY مساوی با MV. این در کلاس هم گفتیم وقتی که M زیاد بشه، یعنی چاپ پول یعنی M زیاد بشه دیگه. M زیاد بشه، اول که این نکته رو میگیم که محققان نشون دادن، یعنی آمارها نشون داده که V عدد ثابتیه در این معادله، یعنی عددی مثل 5 داره، عدد 7 داره، این ثابته. چیزایی هم ثابت باشه یه خط صاف بالاش رسم میکنه. این پس V عددی ثابت. M مقدار پول، P چیه؟ سطح قیمت هاست، Y تولید. خب وقتی M بره بالا، اینم که ثابته، پس سمت راست افزایش پیدا میکنه. پس سمت چپ هم باید افزایش پیدا کنه. حالا یا P باید اضافه بشه یا Y. Y مقدار تولیده. در کوتاه مدت با چاپ پول نمیتونه سریع خودشو برسونه بالا. در نتیجه تنها اتفاقی که در اقتصاد میفته P میره بالا. پس M رفت بالا، P رفت بالا. M بود چاپ پول و M P سطح قیمت ها. به عنوان مثال ما یعنی به عنوان نمونه این رو سریعا تونستیم استنباط کنیم از رابطه مقداری پول. این هم یک رابطه است. مثلا اینجا اعداد مختلف رو داده، V از شما خواسته، پس اون معادله بالا رو شما باید حفظ باشین. P Y برابر با M W معادله مقداری پول که برامون اهمیت داره. باز شما این نمودار رو هم میبینید. گفتم اگر در جزوتون پاک شده اینجا هم یه نمودار ما داریم که مقدار پول در اقتصاد رو نشون میده. من پررنگش کردم، پول در اقتصاد، و این هم GDP اسمی که در واقع این هم سرعت گردش پول، یعنی همون V. میبینید این V عدد چی هست بچه‌ها؟ عدد ثابتی هست. روندش رو اگه شما ببینید روند مشخصی داره. ادامه میدیم بحثامون رو و در واقع این هم همون استدلالی هست که خودم گفتم. MV P در Y برابر با M در V. این توضیح داده که چرا اگر M بره بالا قیمت ها فقط اضافه میشه. اینو گفتم علامت بزنید، مهم هم هست. و خب اینم نمودار ابرتورم ها در کشورهای مختلف. فکر میکنم از این بحث ها هم ما رد شدیم. بحث مالیات تورمی و اینکه چه کسی مالیات تورمی رو متحمل میشه برای ما اهمیت داره. پس اینکه مالیات تورمی چیست و اینکه مالیات تورمی توسط چه کسانی پرداخت می شود، این هم برامون اهمیت داره تو این مبحث. مالیات تورم همینجا بخوام توضیح بدم، مالیات در واقع چیزی است که شما باش آشنا دارید، مخصوصا اخیراً که نرخ‌های مالیات داره افزایشی رو طی میکنه. مالیات تورمی در واقع یک نوع مالیات هست که دولت با استفاده، یعنی با ایجاد تورم که ریشه اون هم چاپ پول هست، از مردم میگیره. مالیاتی که دولت با ایجاد تورم از مردم میگیره. خب یعنی چی؟ نگاه کنید، شما وقتی میخواد مالیات به صورت عرف عادیشو طی کنید، اینه که میاد میرید چیکار میکنید؟ میرید
برای خودتون اظهارنامه مالیاتتون رو پر میکنید. اظهارنامه مالیاتی میگه که من اظهار میکنم این وسایل رو دارم، درآمدم اینقدر بوده، اینقدر سود داشتم، خب میگه اینقدر درصدش رو بده. اما همه مالیات نمیدن. مثلا یک کسی که شخص فقیریه و حالا دهک پایین اقتصادی هست، این ممکنه مالیات عادی رو نده. چرا که ممکنه کسب و کاری نداشته باشه، کارخونه یا درآمد. اما مالیات تورمی مالیاتی است که در واقع پول شما رو میاد ارزشش رو کم میکنه و خود کم ارزش شدن این یک نوع مالیاته. حالا چطور این پول میره تو جیب دولت؟ خب وقتی که ما ارزش پولمون کم بشه، کم شده، چه ربطی به دولت داره؟ خب جوابش خیلی واضحه. دولت هست که بحث چاپ پول رو داره انجام میده. وقتی انحصار چاپ پول با دولت هست، یعنی میتونه پول چاپ کنه و این چاپ پول تورم ایجاد میکنه و ارزش پول ما کم میشه و چون خود اون پولاشو از کجا میاره؟ از چاپ پول میاره. بنابراین پول دستش هست و ارزش پول ما رو کم کرده. در واقع این پولی که ارزشش کم شده از جیب ما به صورت اتوماتیک وار وارد جیب دولت میشه. پس چه کسانی، پس این چیستی مالیات تورمی را ما گفتیم، اما چه کسانی مالیات تورمی رو میپردازن؟ آیا فقط افرادی که کسب و کار دارند یا نه؟ چه کسانی؟ جوابش اینه که تمام کسانی که پول در اختیار دارند مالیات تورمی رو میپردازند. بنابراین مالیات تورمی شامل تمام افرادی هست که پول نگهداری میکنند. مورد بعدی که اهمیت برامون داره اثر فیشر هست که بیان میکنه اول خنثی پول که ما اونجا تعریفش پیدا نکردیم اینجا هست. افزایش در نرخ رشد پول باعث افزایش تورم می شود ولی تأثیری بر متغیرات حقیقی نداره. حالا جای دیگه هم خنثی پول شاید با یه ادبیات دیگه اومده. یکی از تعاریفش این میتونه باشه و در ادامه ما اثر فیشر یا معادله فیشر رو داریم که بیان میکنه نرخ بهره حقیقی میشه نرخ بهره اسمی منهای نرخ تورم. این نرخ بهره حقیقی در واقع بهره ای است که بانک ها اعلام میکنن. الان نرخ بهره بانکی مثلا اگه 30% بگیریم و نرخ تورم جامعه رو مثلا داشته باشیم به فرض 45%، نرخ بهره حقیقی میشه منفی 15%. پس این نرخ بهره اسمی همون نرخ بهره بانکی از تورم هم که وجود داره. ممکنه دو تا از اینا رو به شما بدن در امتحان و سومیش رو بخوان و این معادله رو شما باید حفظ باشید. از چپ به راست میای نرخ بهره اسمی رو از تورم کم. یه وقت نیاد نرخ تورم رو منهای نرخ بهره اسمی کنید، چون فارسی از راست به چپ هست، ریاضی از چپ به راست. این فرموله در واقع از چپ به راست. شما باید نرخ بهره اسمی رو در ابتدا، یعنی در ابتدا در واقع این رو شماره 1 رو از منهای شماره 2 کنید که شماره 3 حاصل بشود. باز میبینید که نرخ بهره اسمی در واقع بچه اثر فیشر چی داره میگه؟ اثر فیشر که از این معادلش هم اومده میگه که نرخ بهره اسمی و نرخ تورم اینا با هم حرکت میکنن. شما نگاه کنید. چرا؟ چون نرخ بهره حقیقی متغیر خنثی نیست، پول خنثاست. نرخ بهره حقیقی عددش ثابته در اقتصاد. وقتی که این بشه حاصل تفریق نرخ بهره اسمی از نرخ تورم و این یه عدد ثابت باشه، خب اگه این بره بالا این میره بالا، اگه این بیاد پایین این میاد پایین. چرا؟ چون تفریقشون باید یه عدد ثابت باشه. فرض کن اگه یه عددی تفریقش بشه 2، مثلا 4 منهای 2 بوده. حالا اگه 6 باشه این باید بشه 4، اگه این 3 باشه این باید بشه 1. پس با هم بالا میرن نرخ بهره اسمی و تورم و با هم پایین میان. این نموداره مربوط به آمار کشور آمریکاست. میبینید تورم این
کم رنگ تر است و نرخ بهره اسمی این پررنگ. میبینید با همدیگه اختلافشون عملاً یک عدد، حالا یه جایی بالا پایین داشته، ولی اینا اصطلاحاً هم با هم حرکت یکسانی دارن. این میشه اثر فیشر، اینکه اینا دوتا با هم دیگه حرکت میکنن. در رابطه با هزینه‌های تورم ما خب از خیلی مواردش رد شدیم. فقط گفتیم هزینه‌های تورم عنواناش چیه. یکی که وقتی که تورم ایجاد میشه، هزینه‌ای که داره برای مردم چیه. خب تورم که ایجاد میشه، فرض کنید که جنس‌ها 40% تورم شامل شده، حقوق افراد هم 40% اضافه شه. خب با این حال نباید ما مشکلی داشته باشیم. اما این قسمت میگه که تورم اگر وجود داشته باشه، آثاری داره که با افزایش درآمد هم جبران نمیشه. مثلا توهم تورم میگه اگر شما 10% جنسات گرون بشه و حقوق کارگر حتی اگه 12% هم بالا بره، عملا وضعیتش بهتر شده دیگه. اما این افزایش درآمدش رو حاصل لیاقتش میدونه و تلاش بیشترش، ولی افزایش قیمت رو شامل اون ظلمی که در اجتماع داره بهش میشه یا بی‌عدالتی که میشه. این فرض نکرده حالا چون جنس ها رفته بالا حقوق منم بردن بالا، بلکه حقوق خودش رو، افزایش رو حاصل تلاش خودش میدونه، ولی کاهش ارزش پولش رو یا افزایش تورم حاصل بی‌عدالتی. به این پدیده میگیم توهم تورم. دومین هزینه‌ای که داره هزینه رفت و آمده. میگه وقتی تورم زیاد بشه، مردم تمایل دارن پولاشون رو بیشتر تو بانک بذارن و ذره ذره ازش برداشت کنن. چرا؟ چون به سپرده هاشون پول تعلق میگیره و ارزش پول هی داره میاد پایین. بنابراین باعث میشه وقت بیشتر رو برای بانک رفتن و هی پولای کم برداشتن. به عنوان مثال میگه اگر شما برای یک ماه $100 بخواید هزینه کنید، پول پیشتون باشه تو خونتون، ترجیح میدید که 4 تا $25 هر هفته برید $25 بگیرید. چرا؟ چون به مانده حساب شما سود تعلق میگیره و این هزینه رفت آمد یا هزینه فرسایش کفش هم بهش میگن. حالا یک اصطلاح در اصطلاح بهش میگیم فرسایش کفش، ولی همون معمولا همون زمانی است که از شما گرفته میشه. هزینه فهرست بها چیه؟ میگه برای این که شرکت ها اگر تورم وجود داشته باشه لیست قیمتی خودشون رو بخوان تغییر بدن، این هزینه زیادی داره. به اینش میگم هزینه فهرست بها. فرضاً اگر چند مایه بار یه رستوران بزرگ که تابلو گرون قیمت داره بخواد هزینه‌اشو تغییر بده، هزینه تورمی داره براش، یعنی در واقع تورم براش این هزینه ها هم ایجاد میکنه. بنابراین دیدید بعضی جاها من مثال زدم، میان یه تخته بلک بورد میذارن، قیمت ها رو مثلا میذارن که بعد قیمت قهوه رو فردا پاکش کنن عدد دیگه رو بذارن، یا تابلوهای الکترونیکی میذارن قیمت ها رو میتونن آنلاین تغییر بدن. پس اینم یکی از هزینه‌هایی است که تورم ایجاد میکنه. حالا میگه در مالیات ها هم اختلال ایجاد میکنیم. موارد رو ما گفتیم، موردهای مهم و علامت زدیم، مورد خاصی نداره که ما بخوایم زیاد تأکید کنیم. فقط من برای دانشجوها و کسانی که تا این لحظه زحمت کشیدن با ما همراه بودن، قصد داریم یک سوال رو به عنوان هدیه گوش دادن به این ویدیو، اینکه یک سوال رو برای شما رونمایی کنیم ازش، یکی از سوالات امتحان این درس، یکی از تست‌ها رو. پس با ما همراه باشید به عنوان چی میگن خستگی درکن این ویدیو و انگیزه دیدن این ویدیو. بریم سراغ یکی از سوالاتی که میخوایم اینجا براتون نمایش بدیم. پس با ما همراه باشید تا سوال رو خدمتتون بیارم. خب به این سوال دقت کنید که سوال 5 شما هست. در واقع سوال پرسیده شده کدام گزینه از وظایف بانک مرکزی نیست.
جزء وظایف بانک مرکزی ممکنه بازم مثلا ازش سوالای مطرح شده باشه، اما یه سوالی که مطرح شده اینه: 1. نگهداری ذخایر طلا و ارز کشور. 2. مشاور و راهنمای مالی دولت. 3. اعطای تسهیلات و وام کلان به سرمایه‌داران کشور. 4. ناشر اسکناس. که خب طبیعی هست که جواب ما گزینه شماره در واقع 3 می شود، یعنی اعطای تسهیلات و وام کلان به سرمایه داران. این جزء وظایف بانک مرکزی نخواهد بود. ممکنه که به دولت وام بده، به وزارتخانه، اما به این بانک دولت هست، بانک مرکزی یا بانک ها، هیچ وقت به مردم نمیاد وام بده. این جزء تستای مهم بود که به عنوان هدیه گوش دادم به این ویدیو برای شما رونمایی کردم ازش. امیدوارم که این ویدیو رو چند بار، تمام نکاتی که توی ویدیو گفته شد، چون من این ویدیو رو بعد از طراحی سوالات پر کردم، تمام شامل نکاتی بود که ممکن هر نکتهش تو امتحانتون بیاد و یکی از سوالات امتحان هم تو این ویدیو براتون نمایش دادم. امیدوارم که ویدیو رو چند بار ببینید حتما، و برای امتحانتون اگر فرصت کمی دارید برای آمادگی، بعد از اینکه نکات جزوتون میبینید، حتما این مکمل خیلی خیلی خوبی میشه برای امتحانتون. امیدوارم که موفق باشید، امتحانتون رو با نمره خوب بتونید سپری کنید.